بریم برای آموزش یه جوجه کباب ایرانی. ابتدا 400 گرم مرغ رو میریزین داخل ظرف، بعد پیاز رو نگینی خرد میکنی. بعد اینکه پیاز رو خرد کردیم به مرغ اضافه میکنیم. ادویه های مورد نیاز: زردچوبه، نمک، فلفل، یه پیاله ماست، زعفرون هم میزنیم، روغن زیتون، آب لیمو، یه همه دیگه میره توی یخچال به مدت 24 ساعت. بعد 24 ساعت ساقال آماده میکنیم. میایم برای سیخ کشیدن. جوجه رو که سیخ کشیدیم آماده میشیم برای کباب کردن. یه جوجه کباب لذیذ و خوشمزه. بعد میذاریم روی منقل با شعله ملایم. اینم پیشیامون بودن، اینم حیات. حالا آماده شده جوجه کباب.